بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. فی الکافی عن مسعدة بن صدقه قال سمعت ابا عبد الله علیه السلام یقول لاصحابه یوما لا تطعنوا فی عیوب من اقبل الیکم بمودته. یک کسی با شما اظهار دوستی میکنه، به سمت شما میاد و اظهار علاقه به شما میکنه، دست رد به سینه او نزنید با ذکر عیوبی که شما در او مشاهده میکنید. خیلی دستور مهم و بزرگ و عمومی است. یک کسی میاد پیش ما اظهار علاقه به ما میکنه، ما فوراً بریم سراغ اون اشکالاتی که در او وجود داره و روی اونها تکیه کنیم و طعن بر اونها بزنیم. می‌فرمایند مضمون این حدیث این است که محبت کسی را که به شما اظهار محبت میکنه قبول کنید، بپذیرید محبت او رو، ولو حالا یک عیبی هم در او سراغ دارید لزومی ندارد که طعن در اون عیب بکنید و این رو موجب این قرار بدید که دست رد به سینه او بزنید. ولا توقفوه علی سیئة یخضع لها. اگر کار خلافی دارد، گناهی دارد، عیبی دارد، لازم نیست او رو به خاطر این عیب طرد کنید، رد کنید، متوقف کنید، یعنی جلو او رو بگیرید. منافاتی ندارد با نهی از منکر، منافاتی ندارد با عرض کنم که من احب اصحابی من اهدی الی عیوبی، با این منافاتی ندارد. لکن رشته پیوند محبت را حفظ کنید. بعد البته انسان برای نهی از منکر یا برای اهدای عیوب دوستش و مرآت بودن برای مؤمن فرصت هایی داره، میتوانه از این فرصت ها استفاده کنه و این کار را انجام بده. اما اینجور نباشد که به مجرد این که یک ایرادی رو در او سراغ دارید، یک عیبی رو در او سراغ دارید، این موجب بشود که شما محبت او رو و خود او رو طرد کنید و قبول نکنید. این نشانه این یکی از اون شاه بیت های برخورد در روابط اجتماعی است. بعد فرمود فانها لیست من اخلاق رسول الله صلی الله علیه و آله ولا من اخلاق اولیائه. این جزو اخلاق و رفتار پیغمبر و اولیایش نیست. یعنی اونا خب کسانی رو می آمدن سراغشون، عیوبی هم داشتن، اشکالاتی داشتن، دست رد به سینه اونا نمی زدن، جذبشون می کردن، نگهشون می داشتن. البته در اصلاح اونها هم می کوشیدن، امر معروف هم می کردن، نهی از منکر هم می کردن. این یک قاعده کلی است که به اندک بهانه ای افرادی رو طرد کردن و رد کردن و اونها رو از مرز دوستی و خود خارج کردن، این مخالف با اون چیزی که در این حدیث به ما دستور داده شده.